خب ادامه تمرین ها رو با هم دیگه بریم. La négation avec non pas. قبلا هم گفتم که برای اینکه منفی بکنیم قبل فعل نو میاریم، بعد فعل هم پا میاریم. Continuer la question یعنی سوال رو ادامه بدیم. Comme dans l'exemple. Comme یعنی مثل، dans یعنی در، l'exemple یعنی مثال. اینجا میگه تو parles anglais، تو انگلیسی حرف میزنی، او تو parles pas anglais، تو انگلیسی حرف نمیزنی. خب هر کدوم از این جملات رو میخوایم منفی بکنیم. بریم توی یه فایل ورد با هم دیگه این کار رو انجام بدیم. خب فرض بفرمایید که این جملات رو داریم میخوایم منفی بکنیم. اینجا فعلمون چیه؟ پقل. خب قبل فعل نو میاریم، بعد از اون هم یه پا میاریم، بعد میشه تو parles pas anglais. اتودی میشه نه اتودی و این هم بعدش هم پا میاریم. elle ne étudie pas l'économie. اون خانم اقتصاد نمیخونه. خب اینجا همونطور که گفتم دو طرف صدادار پشت سر هم نمیاد و به جاش یه آپوستروف میذاریم. il n'étudie pas l'économie. جمله بعدی nous travaillons le matin. ما صبح کار میکنیم. خب میگه ما صبح کار نمیکنیم. nous ne travaillons pas le matin. ما صبح کار نمیکنیم. ils sont français. اون آقایون فرانسوی هستن. میخوام بگیم اینا فرانسوی نیستن. ils ne sont pas français. je travaille le mardi. من سه شنبه ها کار میکنم. je ne travaille pas le mardi. من سه شنبه ها کار نمیکنم. تو étudiant پس میگیم tu n'es pas étudiant. tu n'es pas étudiant. tu n'es pas étudiant. در واقع تو دانشجو یا دانش آموز نیستی. vous êtes bénévole. vous n'êtes pas bénévole. یعنی شما داوطلب نیستین. vous êtes وقتی هستش این اس میچسبه به این و خونده میشه، ولی وقتی ان میاد چون دیگه صدادار نیست، وقتی این اس خونده نمیشه میشه vous n'êtes pas bénévole. خب تمرین بعدیمون l'article défini، اسم تعریف معین و l'adjectif possessif، صفت ملکی که قبلا هم در موردش صحبت کردیم. الان میخوام تمرینش رو بکنیم. compléter le message، این پیغام رو کامل بکنید avec با le، la، les apostrophes، les، votre ou vos. Université René Descartes. vous voulez یعنی شما میخواین accueillir پذیرش بکنید nouveaux étudiants دانشجویان جدید رو. خب اینجا چون جمع هستش از ل استفاده میکنید. les nouveaux étudiants. compléter la fiche، این فرم رو پر بکنید، تکمیل کنید. اینجا میشه votre nom یا vos. votre میشه به خاطر نو فقط یک کلمه است یعنی مفرده. فابیان بوغل. votre âge سنتون. votre nationalité ولی در مورد این چون جمع هستش باید از و استفاده بکنید. VOS ولی میچسبه به حرف صدادار بعدی و میشه vous études، میشه تحصیلات شما. les mathématiques چون جمعه و la chimie به خاطر اینکه مؤنثه. vos heures libres VOS به خاطر اینکه جمعه، ساعتهای آزادتون. le matin یعنی صبح. le mardi، l'après-midi و jeudi. merci pour votre participation. participation یعنی مشارکت، مثل participation انگلیسی هستش. متشکرم برای مشارکت شما. خب درس یکمون تموم شده، ولی همونطور که قبلا گفتم یه تمرین رایتینگ داشتیم یا اکریخ داشتیم در مورد که جواب این پیغام اینترنتی رو بدیم. خب در مورد این من میخوام این تمرین رو انجام بدم که شما رایتینگ رو هم یاد بگیرید. خب توی جواب این سوال ما باید اسم و اسم خانوادگیمون رو بگیم
ملیتمون رو بگیم، سن و سالمون، تحصیلاتمون و ساعتهای خالیمون توی روز رو بگیم. خب پس من به این صورت شروع کردم. بونژور، je suis iranien، من ایرانی هستم. j'ai 25 ans، من 25 سالمه. j'étudie l'informatique، علوم کامپیوتر میخونم. je n'ai pas de cours le mardi، سه شنبه ها کلاس ندارم. je parle anglais، من انگلیسی et persan و فارسی حرف میزنم. à bientôt، تا بعد. مهدی، آخرش هم اسممو گفتم. پس نکنید تمام اون مواردی که گفته شده رو رعایت کردیم. حالا که درس 0 و 1 مون تموم شده، یه سری هم به کتاب تمرینمون بزنیم. خب اینجا میخوایم ناسیونالیته یا همون ملیت ها رو ببینیم که چجوری باید بنویسیم. مادمازل پاتریشیا تراس، کند، بعد میشه کنادین، چون مادمازل. موسیو فرانس مولر، اتریشین، خب موسیو میشل کیسلوفسکی، پولون میشه پولونه، یعنی لهستانیه. مدام سوفیا ولگوروف، قوس، هیچ فرقی نمیکنه، مؤنث مذکرش هر دو میشه قوس. آلمان، و چون مذکره میخوام بگیم آلمانی، آلمان، ایده آخرش هم خونده نمیشه. امریکن، چون مدمزل هستش میخوام بگیم مؤنثه، امریکن، کن البته چون مؤنثه. فرانسه، چون مدام هستش میشه فرانسز. و بالاخره آخری شینوا، چون مرد هم هستش، شینوا یعنی چینی، مرد چینی. خب تمرین بعدی در همین رابطه ایدانتیفیه یعنی شناسایی کنید در ناسیونالیته لکمپانی دکمپانی ایریان، ملیت شرکت های هواپیمایی رو یا هوایی رو شناسایی کنید. مثلا ایر فرانس c'est une compagnie française، یعنی یه شرکت فرانسویه. لوفتانزا شرکت چیه؟ آلمانیه، پس میگیم آلمان. حالا مذکر یا مؤنثه به خاطر اینکه کمپانی مؤنثه، پس میشه شرکت آلمانی. امریکن وست ایرلاینرز c'est une compagnie امریکن. خب این هم باید به این صورت نوشته بشه، امریکن. جپن ایرلاینز میشه c'est une compagnie ژاپنز. آستریان ایرلاینز، آستریان یعنی مال اتریش هستش، پس میشه اتریشین. کورین ایرلاینز میشه این کمپانی کورین. به این صورت باید نوشته بشه. ایبریا فکر میکنم مال اسپانیا است، میشه اسپانیول. تونیزیا، تونیزین البته چون مؤنثه. روس. شانگهای میشه شینواز چون مؤنثه. و الیتالیا مال ایتالیا هستش، میشه ایتالین. یه نکته ای که اینجا هستش اینه که کمپانی چون مؤنث هستش براش یه این استفاده میکنه، اگه مذکر بود ان استفاده میکنه، هر دو معنی یک هستش. این برای مذکره و این برای مؤنث هستش. یه نکته دیگه هم دقت کنید، سه در واقع بوده سو یعنی این و ام یعنی است، ولی اینا در همدیگه ادغام شدن و شدن سه یعنی در واقع مثل این که تو انگلیسی میگیم this is. پس میگیم سه یون یک کمپانی و بعد صفتش رو استفاده میکنیم، مثلا میگیم ژاپنز یا میگیم c'est une compagnie
هانی مثلا قوس یه شرکت روسی هستش.